هلو بچه‌ها، چطوری؟ امیدوارم حال همتون اوکی باشه. رومنس نو خیلی زیاده. امروز قراره با هم دیگه این پارت جدید بازی l.a.noire رو بازی کنیم و لایک و کامنت و سابسکرایب هم فراموشتون نشه و دیگه حرف دیگه برای گفتن نمونه. این دفعه دیگه سریع اینترو گفتم، بعد یه لایک بزنید حتما و بزنیم سراغ بازی. خواهی بزنیم سراغ این پرونده جدید. بچه‌ها یه فکتی هست در مورد این پرونده که من خوندمش، واقعا پشمام ریخت. حتما آخر ویدیو بهتون میگم و نذارین آخر ویدیو چون شاید یه وسطش بگم. فکتش خیلی پشم ریزه. اوکی ماشین رو عوض میشه، چه جالب. یه ماشین خوشگل شده، هم دفتر شده انگار، هم قشنگ‌تر شده. فکر کنم هرچی لئون بره بالاتر ماشین خفن‌تر بهمون میده. اگه رئیس پلیس شیم لامبورگینی بهمون میده. Leaves me saddled with a chump like you, Phelps. آجی هنو اولش چی به ما توهین میکنه. I don't want you, so keep it to yourself. See if you can learn something about it. ساعت رحمه با اون رفیق قبلیمون یکی طلبکار هم هست. What do you mean by the werewolf? Medallion. Daily News came out calling him the werewolf killer. The Examiner came up with the Black Dahlia. We any closer to catching him? Not a chance. 6 months and hundreds of guys running down leads. We got nothing. آجی ما الان میریم یک روزه پیداش میکنیم. No, I don't. 90% of murders are domestic, Phelps. Some guy gets into a beef with his wife, he takes it too far. This will be the same. But cutting someone in half and leaving them off the sidewalk, that's a one-off. Why so many women? یکی فکر کنم دیگه خیلی دعواش بزنن شهید بوده. You should know that. Guy gets to kill people every day in combat. Comes home, he's expected to take lip from his wife. What do you think's going to happen? It's that simple. Like I said, most of the time it is. آجی اولش گفت نمیخوایم با تو صحبت کنیم، چرا خوب گرم گرفت. آجی امیدم بعد از این پرونده میگه بریم هم نوشیدنی بزنیم. اوکی این شبیه ماشین ما داشت. آجی چی همه شبیه ماشین ما گرفتن نامردا. همون دفعه پیش که ماشین سیاه داشتیم هیچ که نمیگرفت. و الان که از اینو جایی رو گرفتیم هم از اینا گرفتن. ای چی ماشین نوع دیگه نباید جایی بزنیم. آجی همون اول نیست اومدیم. اوکی. آجی همه جا میان خاکی ها میکشن همه رو. باز این عکاسی هست. خدا وکیلی عکاسی هست، نمیم چی عکس میده. Another tramp, another message. Is the werewolf back in business, boys? Do you have a mother, asshole? A sister? How about showing some respect for this poor woman? Okay, let us do our job, and Detective Galloway will give you a statement later. He's good, Rusty. He even sounds genuine. That's Phelps, guys. The war hero. Defending the honor of murdered humps. You're used to it, Phelps. Moving along, guys. You got your pictures, you got your headlines. Now scram. خب چه پرونده. سلام، من از آینده اومدم و قراره یه هشدار خیلی مهم بهتون بدم. این پرونده مربوط به بزرگسالان میشه و صحنه‌های خیلی زشتی داره. پس اگه هنوز بچه هستین و یا چیزایی نمیدونین به شدت از دیدن ادامه ویدیو پرهیز کنید که ممکن است تا یک بار خوابش رو ببینید و بترسید و ناراحت شوید. ولی به جاش میتونید قسمت توضیحات ویدیو یا همون دیسکریپشن به جلو بزنید و خلاصه پرونده رو ببینید. 10 ثانیه بهتون مهلت میدم و بعد از اون دیگه عواقبش با خودتون. دختران نصفش کردن دیگه، خیلی خشن بوده دیگه. شما رد و پا. او مای گاد، این داشت دیگه خیلی بده دیگه. چی بنده خدا رو هم اوریانش کردن. Patrolman, this your beat? Yes, sir. Well, part of it. Kids park here, they use it like a lover's lane. It's a working neighborhood. Some trouble, but اوکی ولی آشناس دیگه پاتوقه. It's known locally as the Moors. You were first on the scene? Yes, detective. No one's disturbed the body? No, sir. فکر کنم همه خوششون به دست بزن. So Pinker in the corner could work. They're waiting to talk to you. Go house to house and see what you come up with. اوکی بریم اینجا. آجی آخر سر میام تو رو بررسی میکنم. فکر کنم چیزی واسه بررسی کردن داشته باشه. رد پا. آجی اینجا همه پاتوقش همه رد پا دارن. Men size 8. Pinker lifted impressions for me to compare back at the lab. چی میخواد آزمایش کنیم مثلا؟ چی این که سفید رد پا؟
اینجا فکر کنم رد ماشین رو نمیشه پیگیری کرد. اینا چی هن؟ لوازم بند خداست. The victim's bag? ماتیکی اینجا. اوکی با رژ لب فکرم رو بدنش نوشته بودم با همین. حتما یه چیزی داره که بررسی کنه. همین بود دیگه. آینه شاجه. نه این شونه شه. چی نداره بریم. جامی چیز افتاده. توپ این کره زمینه فکر کنم. Looks like some kind of puzzle or parlor game. سما پازل هم میذارم. چی جالب. نه اوکی بعد اینو درستش کنیم. کره زمینه اینه. اینجا که فکر کنم قاره آمریکا ساره. ای بابا بیا دیگه. نه این که نیست. من فکر کنم همون بودش بیا. اوکی بعد اینجوری یه جا خوردهش اینجا هم جا خوردهش. اوکی چیزی بهمون دادم فندک. The Bomba Club. Why steal a table lighter? چی جالب. واسه یه سیگار بخورشتن که باید همه مرحله بری. اوکی اینجوری چیزی نداره دیگه. چیزی اینجا افتاده. آجی سیگار الان واقعا خوفم میگه چی از این دستگیرت بشه. واقعا درکت نمیکنه. نمیفهمی برو بابا. اینجا میشه. آجی تو همجوری دور بر ما میخواد تو همین چیزی پیدا کنی یا آدم چی؟ It doesn't appear to be connected. آجی بریم حالا سر وقت این بنده خدا. آجی چشاتونو درویش کنی. Could be the head injuries. She has been badly stomped. The cuts look superficial. I'll know for sure in an hour. اوکی دستاتو بدنم چی داری. حلقه ای همی چی هم که. What about this wound on the finger? حلقه. Something removed. A ring most likely. I assume it was taken post-mortem. آجی الان این مرده ما باش دست بزنیم حلاله یا نه؟ این کار اند حرامه. حلاله اشکال نداره. Interesting. اوکی اینگاه با همون ماتیکه نوشتنش. What caused the blunt force injury to the face? چی حتما میخوام Anything تجاوز from a کنیم. baseball bat to a lug wrench. I'll have more details after the autopsy. چی فایم وسطاشو که دستانه دیگه خیلی بده دیگه. چیزی What نداشتیم. does the writing on the victim mean? BD, Black Dahlia, Tex. Your guess is as good as mine. Could be something to it, or it could be the killer's trying to throw you off the scent. Either way, Awesome. I'll run tests on the lipstick. Any idea of the time of death? From the temperature, I'd say after midnight. I'll confirm. آره آجی منم تمام تایید ما هم دیدیم. آجی فکر کنم بنده خدا خیلی بد مرده. حداقل لباساشو می‌ذاشتی که شأنش حفظ بشه. اینجا رو گشتن یه چیز دیگه نداره فکر کنم. نام که دیدیم. آره میگه. اوجی چه قشنگ زنه رو کشیده بود. اوکی الان من کجا بریم دیگه اینجا رو گشتیم دیگه بریم. این سر ماشینشون این چی خاک رو سهم بریم.
کلوب بامبا بریم اینجا. بریم کلوب بامبا کجاست. The werewolf? For my money, copycat. We can't rule it out. We need to work the evidence. You'd love that, wouldn't you? Big head to hang on your wall. Caller of the decade. Been working evidence and beat. حاجی ما الان یک روزه گفتیم پیداش میکنم. حاجی وقت بده اصلا 2-3 ساعته. Yeah? I just started working it today. Okay, hotshot. What's more likely? The werewolf comes back around, leaving us a note on the corpse? He clearly has a thing for power. Power over women. Why not power over the police department as well? Let me finish, fellas. A guy opens his mouth again after 6 months of stewing. For some opportunist who's been reading about the BB movies, he'll rip off the MO and get himself راست میگه راست میگه. That's not totally fantastic. Well, the Examiner and the Daily News might be good at coming up with mine. حاجی Terrible. این پرونده هم انگار سخته. There's a reason we didn't get the son of a bitch after the short murder. It was them, locusts. Where do you think the werewolf killer is یا now? برو دیگه خانم. Dead by his own hand, stationed somewhere else with the armed forces. San Quentin, another town, another Yeah. country, who knows? یه So, fellas, خوشگل understand رد we're کردم. gonna turn this into a big case. It was at this moment that he knew. He fucked up. یه خانم Police مردش. come and find you. Can't make it something it ain't. Understand? So you don't think the werewolf has continued to operate in the Los Angeles area? No chance. We would have found him. حاجی یکی دیگر بفرست. من از سر یک پرونده خیلی مهم است. این طرف هم مرده هم دیگه چی بهش میگن آبرو شاید دست داده. این که خیلی بدتره. ای بابا چی به اون کلابه نمی‌رسیم. چه همین دوره. رسیدیم شاجا. حالا کجاست اینجا؟ بامبا کلاب. جای همه جای فساد هم از همین بارا شروع میشه و اینا رو ببندن. 3-4 تا پرونده حل کردیم همشون داخل همینجا بودیم. Gentlemen, what can I get you? Phelps and Galloway, LAPD. Were you working here last night? Yes. How can I help, officer? You can start with your name. Garrett Hold on. Mason. You're the regular bartender on nights? I'm a temporary barman. I work for an agency. I fill in حاجی at پس با bars. سابقه است. Do you remember a woman who came in here last night? 5'7", about 110 pounds, blonde hair, about 40 years of age. بعد دفعه همه مشخص داشتم داری. حاجی لختش هم دیدی اوناشم بگو دیگه. Yes. Do you know anything about it? حاجی خودم کشتمش. But the owner, Mr. McCall, serves him most nights. اوه Would you like to speak to him? I که would. همون کشتتش. He sits at the back of the club. Wears a hibiscus. We can't miss him. Is there anything else? نه حاجی دمت گرم. Fire away, Phelps. I'll stay here. I'm a little parched. اوکی گفت چیزی بامبا به لباسش واسه. اوکی همونه دیگه 100%. I think he's a bit of a Detective ganguero. Phelps, LAPD. What? We're investigating the murder of Celine Henry. Do you know her? Celine? Oh, Christ. حاجی اصلا همین الان فهمیده مرده. She and I and Jacob, her husband, we go way back. She was here last night? Sure, she's a regular. Celine is... In the house, officer. حاجی خیلی زن فوق العاده بود. جوی هم که ما دیدیمش واقعا فوق العاده بود. Was Mrs. Henry here with anyone last night? Not at first. Celine already had quite a head start. نه چیکار کنم. She attracted attention? Certainly. A few gentlemen became very enamored with her and her stories. آه. One guy in particular. حتما خودت. فکر کنم داری دروغ میگی پسر. How about a name? This is a murder beef, McCall. You don't want any adverse publicity for this place, do you? If I had names, I would give them to you. I like Celine. I'd like to see you get whoever did this. Clear on that? اوکی. اوکی انگار ریدی میکشته بود. Mrs. Henry appeared to be missing a ring, torn from her finger, but not her wedding finger. Celine always wore a red garnet ring. حاجی ماشاءالله به همه جزئیات اونم نگاه کردی بیتر بیاد. Celine herself. Did she have it a long time? Sure.
Since way back in her flying days. Did her husband buy it for her? No, it was. اوکی پس انگار 2-3 نفر رو بس کرده. که دیگه داری دروغ میگی زایسته. I think you know where the ring came from, and I think you're gonna tell me. Okay. I bought it years ago. پس این انگار اول عاشق بوده. Yes, I always have. But old man never knew about it. گفتم که شرمینه همین کشتتش. هاشم باهاش یه کارایی کرده و لختش کرده رفت. Sure I know Jacob. He was in the corps. طرفش ارتشیه. He met Celine on a furlough and married her when the war was finished. Put up with a load of shit. Do you think he killed his wife? No. آجو شاید جنگ داده بوده به مغزش ترکش چیزی خورده. تو کشتش. به کی باید اطمینان کرد به کی نباید اطمینان کرد. So if it wasn't Jacob, then you probably let her out of here with the guy who killed her. How do you feel about that? Stow the attitude, will ya? I tried to get onto Jacob. I rang him up. Asked him to come pick her up like usual. But he refused. She picked something like I that on the edge. I rang him back around 11:30, but got no answer. McCall, you said you liked her, and yet you've been no help at all. I want Celine's address. 142 North Union. آجو شماره اونش Get the نمیفته hell دن out of my سرویس. bar. ویتر بیاد. Refill my coffee next time, honey. اینجا چی میزه اینا باحاله وسطش یک از اینا. همه حرفای هم دیگه میشنن که. باشه بریم باشه بس دیگه بس کردیم. هیچ کمک من نکن. بسته دیگه. مثلا واسه پرونده یا دام سرویس. این ماشین چه قشنگ پارک شده. بیاست بجو. برگرد هیچکی نباشه این دفعه. وایسین دیگه ما یه پلیسی. آجی باید دفعه دیگه بگم رو سر این ماشین رو یه آرم پلیس بدن همه بفهم برن کنار دیگه. A smart lawyer might use that to throw out anything you collect today. A smart man might know it's unwise to stand between the patient and his medicine. بیا بیشور. اگه نمیدونی یک پلیس داره میاد. یعنی تقصیرات تو بودی تو باید تازه پول ماشین ما رو هم بده. مثلا اینم اهل داره این فلپس خودمونم فلپس. آجی این که خیلی قانون مداره دم سرویس. آجی این باید بره رفیق ترور داخل جی تی آی بشه. یه لایی بکشه. ای نامرده اینجا رو با سنگ بیشوره. Minor syntactical error, Detective Galloway. I never claimed to be able to prevent crimes. I only suggested a proficiency in solving them. That's the drink slowing you down. Oh my God, brother, oh brother. Worse than I could ever have imagined. آجی مثلا همین طرف نمیگم اول گفت من مثلا دوست داشتم با تو بیام و حرفی باد ندارم الان احتمال بیشتر رفت ندن سرویس که جا مردم تا دیگه درو شدن. بیا فکر کنم خونه شوهرشونه. آره بعد بخچار نرفتید دنبال زنه اینجوری بشه دیگه. آجی میبینم داخل خونه با یه زن دیگه بوده. FBI, open up. I'll try the back door. Wait here a second. آجی یا پنجره برو دیگه. اوکی داره جنایی میشه دیگه. اوه شیشه شکسته اومدن زنش هم کشتن. یه همین دیگه خونه همین شیشه داره همینجوریه دیگه. آرام باش. بی در واسه ما بکن. این حیف این درم لغت بزنه بشکنه. Side window's been jimmied. Looks like somebody's creeped the joint. شالا میه ما تحقیقات میکنیم. اومگا همه چی هم ریختن که کجا شیشه شکسته.
اوکی کفش یه خانومه گفتم امشب این با یکی بوده. Size 9s. Above average for a lady. جیمینی اون لیدی پارشاق بوده. اوکی اینم الکل. آجه چه خونهشون کثیفه. طرف یکم نه سوسی. طرف خونهش هم یکم نشسته انگار. بوم داخل خونش ترکیده قدر داغونه. هر جا بیم دیگ دینکر یعنی اینجا چیزی داره. یا خدا یه پیشای فیلم های ترسناک شد. حلقش نیست. The rest of the stuff is junk. Might explain the missing ring. این شون نسیگش. آره آجی منم باید موافقم. اینا رو دیدیم که آجی خونه چقدر داغونه. همه چی ریخته کت و شلوارو. اوکی چی؟ what the fuck Hasn't given me anything to go on. آجی اگه میدونی چیزی بهت نمیگه خب چرا نگاه میکنه الکی؟ ای بابا یک این روز زمانست بعدم نگاه میکنه. بچه من این روزنامه رو چون توسط اولش رو پیدا نکنیم داستان اشتباه شده. یه وقت داخل یه ویدیوی جدا همش رو واسهتون کامل میذارم. الان دیگه بعد وسطاش ببینیم. اوکی عینک شنایی چی؟ آجون جوابش هم واقعا اینجا رو که دیدیم همه جا رو دیدیم. بریم بیرون شاید اینجایی چیزی افتاده باشه. شاید این پرونده سخته. پرونده میره بالاتر سخته هم میشه. که شیشه ها رو بده بکنیم. با یه چیز زده. Why did you kick the door in? Think I'm gonna climb through a broken window in a $30 suit? You got another thing coming, Buster. راست میگه. کاملا حرف منطقی بود. میفهمم چی میگه ولی خب نمیفهمم. از هر 3-4 تا چرت و پرتی که میگی 2-3 تاش مزخرف. اوکی عکس اول ببینم. Regular Amelia Earhart per day. اوکی این انگشترش بده. شاید پشتش چیزی باشه. نه پشتش چیزی نیست. خلبان هم بوده. من نمیدونم جو چیکار کنم. هیچی نداریم خواهیم استفاده کنیم. اوکی. یک دونه سرنخ نشون بده. اوکی یکی نشون دادش. بریم یکی اینجاست. چی اینجا؟ اوکی نوشته است. چی نوشته؟ Celine and Jacob are obviously having problems. It speaks to motive. One of my exes drank like this, you'd be feeling the back. اوکی بس این مشروب بود من درست گفتم. Call in burglary and get technical services out here. I'll talk to the neighbors. Don't take all day about it, Phelps. I'll get nasty when I'm thirsty. آجی کم آب بخورش. اوکی بریم اینجا. یه همسایه. خوبی داشت بیا همسایه بیا. بیا همسایه بیا ماشاءالله داخل اینا همسایه هست همین چی خبر دارن تمام. اوه همسایه‌شون خانومه پس 100% خبر داره بیا. LAPD. Are you acquainted with Celine Henry, Miss? Horgan.
Jennifer Horgan. مادافع چی عصبانی؟ I've known Celine for more than 10 years. Our children چی grew up عصبانی together. حاله؟ What's going on, officer? Did you see Mrs. Henry go out last night? Well, I'm no busybody, you این صد understand, درصد but هستی. Celine had been drinking, and she and poor, long-suffering Jacob had a terrible row. I think Jacob may have given her a black eye. اوکی پس اون He زیر stormed چشش out and she کبودون went زده back بود. inside. Did he come back? No. Celine was listening to music and shouting until she left around 10 p.m. ماشاءالله همونجا هم گوش میدادم. To have been driving, but she is not the sort of person you can stop from doing something when her dander is up. What is this about, officer? Is Celine all right? I'm afraid Mrs. Henry has been murdered. Oh my god. اینا که گفتی به تمام همسایه‌ها میرسیم شعار اینجا کلش همه فهمیدن دیگه. I'm afraid I need to go and sit down. ناراحت باش. حالا پرسجو همین بود. ما پرسجو کردیم. اون باش همسایه ندارن دیگه. نه دیگه اونا نمیشتن. Let's see what Jacob has to say for himself. I don't think Jacob is our man, but we should see what he has to say. اتفاق شدید همون بودش. Jacob Henry had a violent argument with his wife last night. He's looking more and more likely. My money, the broad keeps the house looking like that, she's probably conservative. The skipper says bring him in and keep the hacks off her back for a while. Fine by me. So it ain't the werewolf. همجا بوده که چیز داری. Good to see you've come to your senses, Cole. I always said work the evidence. I only stipulated a connection to the killer as an avenue of investigation we should leave open. And as far as I'm concerned, it still is. اوکی رسیدیم. به خونه همون جیکوبه. اوکی حاجی تو میخوای با خوشون داده وارد بشی. تفنگم داریم کن. FBI. Oh my god. Yeah. Who's asking? حاجی این قیافش به قاتله نمیخوره. Murder? Celine? این قیافش به قاتل فکر نکنه. What the hell are you talking about? You come in here, you tell me that Celine is... Take a seat, Mr. Henry. We're gonna have a look around, then we'll talk. Jesus, I'm sorry. حاجی فیلم در نیار دیگه. حاجی ننم چیز دلم نمیاد اینو قاتل بگیرم. آدم زیاد خوبیه به نظر. جنگار اسباب کشی که منم میره. Don't think this is any use to us. بزن بگم. این نامه اونجا 100% مهمه. اوکی حاجی مجبور بودیم کار کنیم. The oldest problem there is what to do about the old lady. اوکی این چی بود پیدا کردیم من نفهمیدم. سرنخا نه نه سرنخا داداش سرنخ چی نوشته؟ اوکی بریم. ننوشته چی نوشته؟ آجه فکرم تهدید به مرگش کرده دیگه. اوکی با همین چوب بیسبال هم فکرم کشتتش خونه نیست. I don't think so. سرش خونه نیست. به نظر میمه سرش خونه بوده باور کن. که اینجا میشه درش واقع که این طلاییه. اومگا خونه اصلیش این بوده. کفشش این بوده کشتتش. با همین کفشا رفته به قتل زنت. 11 اون سایزش 8 بود. Size 11s. این کلاه بود آجی با همین کلاه هم سرش بود من دیدم. که واکن نه اون یکی رو اوکی همین میشه. نکنم چیز دیگه باشه.
اینجا یک تلفن گذاشت، حتما باید تو طول بازی یکی زنگ بزنی. از این شهودا میشه فهمید چیز دیگه هست؟ نه هیچ سرنخ دیگه نیست. خب بریم بنال. So who could have killed Celine? Where did she go last night, Jim? Bar, I suppose. Look, I don't know. داری دروغ میگی دیگه. You know where she went, Jacob. You're lying. Why would I help you if you keep lying to me? Look, I'm telling you, I don't. حاجی اون گفت زنگ زدم دیگه. You know she went to the bomber club. گفتم که The bartender there. He calls me if things are getting out of hand and I go. خب نویر چی نرفته بیارش این دفعه. تو با یه زن دیگه بود شیطون. He called me last night. I said no. چرا دروغ میگه؟ Rang a couple more times after that. حاجی فکر کنم با هم دیگه طلاق گرفتن دیگه، همین دیگه دوستش نداشت. I'm gonna have to live with that. When did you last see your wife, Mr. Henry? Last night. I went to see her. We talked. Things got a little out of hand. I left. بعدشم رفتی کشتش. که برجی فکر کنم حقیقت میگه. You don't remember what time you last saw your wife alive? Look, I'm sorry. ساعت 11 کشتنش. Maybe 9 p.m. حاجی 3 ساعت شهر جلودن منتظر بوده به خفتش کنه. Might have been a little later, but right around 9. Why did you kill her, Jacob? Things will go better if you come clean about it. That's a lousy thing to say. I never او گوجی صداش فرق gave کرد. up on my wife. به نظر در راست میگه یا دروغ؟ نه سمه. I don't believe you, Jacob. I think you didn't have the guts to do it yourself, so you had someone else do it. You want to back that up with something, big mouth? Huh? اوکی حاجی شاید جواهر گم شده بهش داده. که بابا اشتباه زدم. We're still going to need you to come downtown, Mr. Henry. We can get this all down on paper, Jacob. How you got fed up with your wife and how you figured killing her would bury all your troubles. Kill my own wife? She was a lush and a tramp and you just couldn't stand it anymore. Shut your goddamn mouth. Oh my god, so now you're going to tell me you loved her? The DA goes all gooey over remorse, Jacob. یه تیری oh my god دعوا ناموسیه. بابا چه قویه طرف. وایسا ما گاردمونو بگیریم. بیا گارد گرفت. امیر بیشور آجی تفنگ بیار دیگه، تفنگ تو در بیار. بابا فینیشه. چی همه یارای ما سری کتک میخورن میفتن رو زمین. اوکی پس کار همین بود. ما رو بگو اول میخواستیم برش کنیم، جو خوب بود پلیس نشدم. گفتم اون تلفن حتما باید یکی زنگ میزنه. دیدین گفتم. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps 1247. آجی کد تو میگه اونم شناخته دیگه. اونم یا همینو میگه. I need a patrol unit to transport a suspect back to Central. او هنوز مظنونه با عنوان اصل کاری نگرفته. Yes, detective. In regards to the بگو خیلی مهمه. the owner of the Turkey Bowl restaurant at 1535 West 3rd Street says the victim was at his restaurant last night. اوکی بریم بالا سرش. We'll check it out. You have a message from the coroner. Do you wish to be put through? آجی وصلش کن. Yes, ma'am. Carruthers,
جا It's Phelps. I've completed the autopsy. Several wounds to the head. حاجی اینم که همون اول خودم فهمیدیم که Closest match would be a socket wrench handle. So the cause of death was the blunt. No, the blows to the head surprisingly were not fatal. Death was from hemorrhage and shock from the fractured ribs and multiple injuries caused by the stomping. Oh my god. He's some kind of sex fiend. The tissues of the anus were bruised. حاجی گفتم تمام لختش کردم. But no trace of semen in the anus, vagina. حاجی حتما لخته به دست خود چیزی. Thanks, doctor. اوکی پس هر کی بوده حاجی فکر کنم همونی که اول بار نشستون اول باش دیدار کنیم کار همون بوده. دیده این رفته ازدواج کرده اول گرفته و از اون کارا اومد هاشم کشتتش دیگه. بریم جای این ترکی بود. Maybe if he had been a little firmer in the beginning, he wouldn't be in this situation now. I imagine that Neanderthal routine is a big hit with the ladies, Galloway. Women love me, Phelps. I have no complexity. That's exactly what they're gonna get. Okay, همجا ترکی بوده. چه غذای ترکی هم درست میکنه. LAPD, Phelps and Galloway. We're working a murder case. Mrs. Celine Henry. You called جی ماشاءالله فروشنده اینجا خوب همه رو دید میزنن و طرف اومده مرده حتما داخل اخبار دیده گفته اوکی من دیشب دیدمش. اوکی دوستم داشت. Doing more drinking than eating. You got that straight. Mrs. Henry was seen leaving another establishment in the company of a man. Did the two of them come here? Yeah. I remember seeing her with a guy. Did you see them leave? They got into his old Pontiac. Dull brown color. اوکی. روشا منم دید میزنه. دمت گرم اوکی. کارمون رو انداخته دیگه. جایقاتو میگه دیگه. Name? Description maybe? Come on, Mr. Nesco. We need something more to go on. Smallish guy. Maybe 5'7". Dark complexion. Latin looking. اوکی دمت گرم. What time did the two of them leave? Around 2 a.m. They were talking pretty loud. اوکی پس بعد اونجا بوده با زن دعوا کرده بود. Said her husband gave it to her. Said she was going to have him committed. Was she a regular in here? No. I mean, I wouldn't have recognized her face among the usual crowd. اوکی دروغ میگه. Would you be able to identify the man she was with? Maybe. I wasn't watching him too close. We'll be in touch, Mr. Nesco. اوکی یه Thanks for دونه your time. جو میان فقط همونه که پلاکشو گفت و اشتباه نداده باشه. تلفنت کجاست؟ اون برداشت. You call these grits? یه تلفن نامریه بهش که میاد دکایی بیرون زنگ میزنه. اما گو من ترور میکنه. Where the hell's he going with that? Look, Pops, just hand over the money, okay? حتی فقط ما اومدیم اینجا جای پلیس رو نمیخوایم دزدی کنم. Hold your horses. I'm getting the money. I ain't afraid to drill you, you know. Hey, careful with that trigger finger now. You look the nervous type. Plug the old bastard, Lefty. If I gotta What come the in there, fuck? I'm spraying lead, you old coot. LAPD, drop the weapon. آجی چی روز بعدی هم من واسه دزدی. دیگه ببخشید دیگه. اوکی شهروند بودی داشت. همون دزدی ها بودی یا باور کنم. ریدی بابا ریدی. اوکی اون طرف بود فرار کرد. در بیات سوراخ خود کرد. اومده دزدی کنی ها بیشو. یکی همون داخل. بیا بیرون تو سوراخ کرد. بیشو. اینو من فقط یه دزدی کنم فکر نکنم حقشون بود بمیرم. هم خب دیگه شلیک کردن دیگه. ما اول شلیک نکنه اول شلیک کردن. اوکی آجی یه امتیاز مثبت هم گرفتی. چه بنده خدا چه روز بعدی هم منم دزدی کنن و فرداش میمانی راحت تر بودی. اوکی بهم زنگ میزنی.
Phelps, badge 1247. ای بابا با داد زد. من با همین داد زن همین خیلی مشکل دارم. I need a registered owner on a license plate, 2boy8899. Yes, detective. The plate belongs to a brown 1936 Pontiac. Registered owner is one Alonzo Mendez. Oh my God. Of 402 South Fremont Street, apartment 16. Thanks. Any other messages? One, detective. From Captain Donnelly. He wants any and all suspects returned to Central. Interviews to be set up immediately. Got it. We're coming in. Thanks. بریم. ماشین اونجا سجیم بنده خدا بعد مردن خون اونجا ریخته. باز خوب بود تیرمون نخور به اینا منفجر بشه. آجا یه تیر میزنی میبینی اصلا منفجر میشه. Mendez could be our man. He could be at that, but you don't want to cross the skipper, Phelps. Not a great move in your first day. He wants Henry re-interviewed. آجا میرم اونجا برش کنگوره باش. It might be my first day here, but I've had extensive experience on other desks in the department. I think you're aware of that. Oh, yeah. Yeah, you've been a pain in the ass before today as well. And I shall continue to be until the end of time. Alonzo Mendez. Sound like a man who moonlights as the werewolf? Don't sound like a man I'd let my daughter. جمله خوبی بود. Spend enough time drinking, Cole, you'll find yourself with any number of things you don't want when you're sober. So that's why you never sober up. Exactly. بیشور وایستاد دیگه آفرین یکی با ادب بود وایستاد. بقیه میونجور میزنن به ما اصلا ادب ندارن ما پلیسی. اونا باید رعایت کنن. میدونم بریم. کاش از اینجا میدیدیم کدومشونه. مندز کدومی؟ یکی که نیستش این بر نگاه کنیم. اوه مای گاد 16 آخری هست. بریم اونجا آسانسور نداریم. با پامون درد میکنه اینقدر دیگه پرونده حل کردیم. چی بیق بیق کردیم؟ Here. The apartment's up on the top floor. اوکی. 16 آخری است. آقای 4 نمبر. نه آخری است. آخرین خونه آخرین طبقه. اینجاست دیگه. 16 گفتم. Don't bother knocking, just kick the door in. اوکی در بزن بشکنی. FBI اوپن. طرفم خونه نیومده بیشور. اما همیشه آشپزخونه چک کنیم چیا خورده. اوکی چایش داغ نبود. چایش بخار در نمیومد. نه شیشه بود فکر کنم بخاره. بوم نداشته باشه. ای بابا تو اگه بینی خب اینو بی خودت چرا برم داری دن سرویس. معمولا اگه اتاق خوابا رو چک کنیم خیلی اطلاعات بهتری بهت میده. تلفن اوکی اونه مثلا اون بارا میره. اوکی همون اون چی بهش میگه که پرونده هم حل کردیم. طرفم تو همین بار میرفته بهشون نگه بود خودشو به مردن زده بود. خوب کشته بود تو ماشینش فکر کنم مرده. همونم به این باره میرفت. او مای گاد تفنگ داره آجو یعنی چی تفنگ داشته باشه. تفنگه سایز کفش اگه 8 باشه همینه دیگه. اوکی بس کار خودش مندزه. برای فکر کن با یه سایز کفش جریمت کنن دیگه خیلی چیز بدیه دیگه. این یکی 100% دیگه کار خودش بدون دن سرویس. Consistent with Celine's injuries, and the blood can be typed. 100% داره خودش کی میان آچار خونی تو اینجاش بذاره. We have the murder weapon. We better get Pinker down here. Why keep it? Why not throw it away? Think these clowns are geniuses?
Thank your stars. راست میگه شاید همین بوده. Captain Donald will begin to like you. Hey, what gives? LAPD, you're under arrest. مگر یه کار خودش میده. That son of a bitch. I'll go get our wheels. چه آروم رفتی. تفنگتو در بیار. تفنگتو در میار. اینا همشون اساسی نرده در دیوار میرن بالا دم سرویسا. من با این همه نمیتونم اینجا برم بالا. وایسا تیرش بدم بیفته پایین دیگه. من بلده. او مای گاد. مرحوم اساسی نه این کارو نمیتونست بکنه. چرا گفتم مرحوم چون دیگه فکر نکنم تو این زمان اساسی نمونده باشه. او مای گاد ماشینش شد. دمت گرم. آجی ما بوق داشتیم بعد نزدیم چی جالب. پیدات کردیم گوگلی. ماشین سیمانه. بشتلی کن. جان همین خواهش کنیم به دست ازم. کجا فرار میکنی؟ قاتل پس مدراجی حداقل کشتیش دیگه لختش نمیکنه دیگه. اوکی فکر خوبیه. آجی تو بدنش دیگه. بهتره کن دیگه. یه همه داشت میزنی به پنجرش رفتی به لاستیکش داره. اوکی او مای گاد بد جور زدش. واسه سرجا دیگه فرار کردی سر دست کار خورد. اولش یکم شک کردی ولی دیگه سر دست کار خورد. بابا این پرونده هم به همین ایزی حل شد. این آجی کار گرگینه نبوده. بیشوره قاتل پس فدرت بیشوره. حوال I ain't saying a goddamn thing. یه سگ میزنی من این چیزی میگه یا نه؟ بالا میخوام پرتش کنم پایین. You did a grand job, خواهش lads. میکنم. Phelps, that's quite a way to acquit yourself in your first outing as a homicide investigator. It seems the city has a new and vengeful government. خواهش میکنم آجی با اسمون بزنیم بطمنشا. The evidence against your suspect and the thoroughness with which a report was compiled, I foresee a safe passage through the courts, and the DA agrees with جو سر صحنه جمله سیگار میشه. راست میگه آجی همین کارو باش کنی. The people and the press of this city demanded. یه بینم بدین دیگه. خیلی خوب بود. عالی بودی حرکتشون. آجی راست میگه تو دیگه بچه مثبتی از این اصلا خوب نیست. اوکی $50 به بنده خدا ضرر زده. اوکی پرونده دیگه نه اینجا اون کلابیه که اون رفیقان میریم. آجی فکر کنم ما آمد اینجا خوش اومده میم اینجا. خب بود اینو به یک جای رقص و اینا آهنگ دعوتش کردن میرو جای بدتر دیگه فکر کنم راه به در میشده. این پرونده فکر کنم به پروانه ها مربوطه. یه جا 5 تا پروانه کشتن. آجی خوب همون اولش فیلم نشون میدن. جانا اینم همون میان زیر نور ما میکشنش. گفتم که چی با هم با میله میکشن طرف ها. اینجا چاقوی چیزی نیست با میله آخه. Galloway. اینجوری به ما زنگ ندم به تو زنگ دادم. یه پرونده جدید بپرده. Yeah, I'll bring him. He's my partner after all. What have we got? New case. White female dumped in plain sight in the grass at the end of Hill Street. Hacks are all over it. Captain's trying to fend them off. That sounds awfully similar. The first rule of police work is make no assumptions راست until میگه you've seen آفرین. the evidence.
جینو اگه من بودم رو دستم تتو میکنم. I think I know the place where they found the lady. It overlooks Sunset Boulevard. Let's go. خب بچه‌ها امیدوارم از این پال لذت کامل برده باشید. اگه خوشم اومد کامنت سابسکرایب فراموش نشه. بچه‌ها با فکتی که می‌خواستم بگم اینه: پرونده قتل رژ لب قرمز بر اساس یه پرونده واقعیه. بعد تو سال همین مواقع دقیقاً یه پرونده قتل هم بوده به همین شکل، ولی طرفو نتونستن دستگیرش کنن دیگه. یعنی ما این طرفو دستگیر کردیم ولی تو پرونده واقعی نتونستن دستگیرش کنن. همین دیگه. میشه گفت این پرونده بازی رو راکستار اینو از روی پرونده واقعی اعلام گرفته. دقیقاً با همین است. خلاصه پرونده اینه: توی اولین روز کاری ما در بخش جنایی پرونده قتل یه خانم به ما معول میشه. این خانم توی نیمه شب توسط یه فرد ناشناس کشته میشه و لوازمش رو از جمله انگشتر گران قیمتش رو برمی‌داره و به معنای واقعی هم لختش میکنه. بعد ما میریم بالا سر فرد کشته شده و با وسایلی که از اون مرحوم مونده میفهمیم قبلش به یک کلاب بامبو نامی رفته. پس ما میریم اونجا. با صاحب باره یکم صحبت میکنیم و صاحب باره میگه آره دیشب اینجا بوده، مستم بوده و یه نمایشی هم بپا کرده و با این نمایشش توجه چند نفر جلب کرده. و یکم دیگه با اون صاحب باره صحبت میکنیم، از زیر زبونش یه حرفایی میکشیم میرو میفهمیم خود صاحب باره قبلا عاشق این بوده و همون انگشتر همون براش خریده. ولی یه چیز خیلی مهمه میگه اینه که وقتی خانم مرحوم میخواست از کلاب بره، اون صاحب باری به شوهرش زنگ میزنه که بیاد دنبالش و خانم مرحوم مست رو ببره، ولی شوهرش قبول نمیکنه و زنه هم با یه مرد غریبه میره. پس تا اینجا یه چیزی دستگیر نمیشه. بعد میریم خونه‌شون و به خونه‌شون که میرسیم میبینیم شیشه‌های پنجره شکسته شده و داخل خونه هم انگار بمب مفجر شده. با یک کم تحقیقات گسترده از همسایه‌ها داخل خونه میفهمیم انگار این دو نفر از هم جدا شدن و شب قبل از مردن خانم با شوهرش یه مشاجره داشته و شوهر هم زده زیر چشم خانم رو کبود کرده و دیگه از خونه اومدن بیرون و دیگه زن رفته جای کلاب بامبو. از همینایی که خودتون فهمیدین الان. پس میریم سراغ مظنون اصلی یعنی شوهرش. با حالت FBI طوری وارد خونه‌اش میشیم و ازش سوالات میپرسیم و اونم با حالت نخوندم طور میگه من زنمو نکشم و علت اینم که نرفتم دنبالش و ازش طلاق گرفتم. اینه که اون دائم مسته و دیگه از دست کاراش خسته شدم. ولی همکارم به صورت نخوندم طور بیشتر میاد میگه نه همکار تو بوده، باید پاشو بریم ایستگاه پلیس ازت بازجویی بیشتر کنیم و شوهرم آمپر میچسبونه و دعوا ناموسی میشه. سردم داری مرد نبردید پهلوون مردی عشق جنگی بعد به صورت معجزه‌واری یه رستورانی زنگ میده و میگه آره این خانم مرحوم دیشب اومده اینجا شام بخوره و ما میگیم یه اطلاعاتی بده، میگه زیر چشش کب بوده. پس ما میریم مستقیم بالا سرش. فرد رستوران میگه این خانم دیشب با یه مرد اومده اینجا غذا بخوره و بعدش هم با همون مرد رفته. خداشه مثل اینکه این پیرمرد قصه ما یه جاش خیلی جوونه، ذهنش و شماره پلاک ماشین رو حفظ میکنه. با استفاده از همون شماره پلاک رد خونه طرفو میزنیم و میریم اونجا و میبینیم کار خودش بوده و طرف هم مثل بقیه طرف وقتی ما رو میبینه فرار میکنه ولی ما هم مثل بقیه طرف اونو میگیریم و میندازیمش زندان و منم توی حرکت میگه I ain't saying a goddamn thing. و پایان. این پرونده بر اساس یه داستان واقعی بوده ولی تو دنیای واقعی هیچ وقت این پرونده حل نشده و قاتلش هم پیدا نشده. پس به همین دلیل زیاد راکستار یه پایان قابل قبولی واسه این درست نکرده و همین.